در شرح نهج البلاغه اونجا جلد 12 صفحه 15 روایت میکند عمر بن الخطاب در زمان حکومت خود جای قدم میزد در بازار میگذشت، یک جوانی آب میفروخت، آب به مردم میداد، نزد این جوان رفت گفت یک جام آب به من بده. عمر تشنه‌اش بود. این جوان به خاطر که احترام کرده باشه، احسان کرده باشه، خب حاکم دولت هست، حاکم یک امپراتوری هست، گرفت با آب او کمی عسل قاطی کرد، عسل مخلوط کرد تا طعم آب شیرین باشد، شبیه شربت باشه، این را بخوره. عمر این را برداشت، به این آب نگاه کرد، نگاه کرد که عسل داره، اینو برگرداد به این جوان. گفت چرا برگرداندی نخوردی؟ گفت من به یاد این آیه افتادم، اذهبتم طیباتکم فی حیاتکم الدنیا و استمتعتم بها، که خداوند متعال گفته که شما در حیات دنیای خود، بله اونجا به کافران گفته می شود که در روز قیامت شما برید به جهنم به خاطر اینکه شما در دنیا طیبات استفاده کردید، در اونجا چیزهای پاکیزه را در دنیا استفاده کردید و استمتعتم بها و از اونها لذت بردید. فالیوم تجزون عذاب الهون بما کنتم تستكبرون فی الارض بغیر الحق و بما کنتم تفسقون، و امروز شما را ما عذاب میکنیم، امروز شما وارد جهنم میشید چون در دنیا اونجا شما لذت هایتان را بردید. این جوان وقتی که این را از عمر شنید گفت عمر بن الخطاب خلیفه مسلمین، این آیه درباره کفار قبلش را نخواندی؟ این آیه در سوره مبارکه احقاف آیه 20 هست. و یوم یعرض الذین کفروا علی النار اذهبتم طیباتکم فی حیاتکم الدنیا. شما اینقدر فکر نکردی اول آیه را که دوم آیه را خواندی، اول آیه را نخواندی؟ و یوم یعرض الذین کفروا علی النار، این آیه در خطاب با کفاره، نه درباره مسلمین. یوم یعرض الذین کفروا علی النار، اون روزی که کفار را بر آتش جهنم عرضه میکنن، یعنی اینها را میاندازن به جهنم. اون وقت ملائکه از برای توهین اینها، تحقیر اینها، از برای که ملائکه عذاب به اینها نیش زبان بزنن، به اونها میگن اذهبتم طیباتکم فی حیاتکم الدنیا، شما در دنیا لذتتان را بردین و اونجا چیزهای خوب و نوشیجان کردید، حالا اینجا دیگر فالیوم تجزون عذاب الهون، اینجا امروز عذاب هون، عذاب خاری، عذاب پستی را بچشید به خاطر اینکه در دنیا استکبار داشتید. عمر این را شنید، حیران ماند که چه بگوید، در بین دو راهی قرار ماند، یا اعتراف بکند که او کافره، مهر کفر را به جبین خود بزند، یا اقرار به جهل خود بکند. آب را گرفت و خورد و اعتراف کرد و گفت کل ناس افقه من عمر، همه مردم از عمر بن الخطاب فقیه‌تر و داناتر. این خودش در مقام ندامت، در مقام اظهار عجز و نادانی و در مقام این که یک جوان آب فروش در مدینه از او داناتر و عالمتر به قرآن کریم هست، بله خودش اعلام می‌دارد که تمام مردم از او عالمتره، تمام مردم از او فقیه‌تره، یعنی او از همه مردم جاهلتر. یکی این امیر المؤمنین علیه السلام هست. و یقول الذین کفروا لست مرسلا قل کفا بالله شهیدا بینی و بینکم و من عنده علم الكتاب، که این علم کتاب نزد اوست. و تعیها اذن واعیه، که در سوره مبارکه یوسف فرمود ما کان حدیثا یفترا ولكن تصدیق الذی بین یدیه و تفصیل کل شیء و هدى و رحمتا لقوم یؤمنون. فرمود این قرآن کریم حدیث افترا نیست، حرف دروغ نیست. ما کان حدیثا یفترا، حرف دروغ نیست. ولكن تصدیق الذی بین یدیه، قرآن تصدیق است از برای انبیایی که سابق آمده، و تفصیل کل شیء، تفصیل تمام اشیاء. شیء یک کلمه عام، وقتی که با سیاق نکره آمد همه چیز را شامل میشه. تفصیل تمام چیزها قرآن کریم، و تفصیلا لکل شیء و هدى و رحمتا لقوم یؤمنون. همچین کسی که تفصیل هر چیز در نزد او هست، غائبه های زمین و آسمان در نزد او عیان و مکشوف هست، همچین امام با این علمی کدامش مقدمه؟ دوستان عزیز، من نمیگویم بله که حرف خیلی مشکله یا من بیام اینجا بگید که عمر را توهین کرده، نه، خود عمر گفت که من از همه مردم جاهلترم، همه مردم از من عالمترم. شما به من بگویید این عمر بن الخطابی که در کتاب مسلم، کتاب الحیض،
باب التیمم 3 حدیث اونجا آورده که تیمم بلد نیست. تیمم بلد صریح آیه قرآن کریم تمام فقها فتواش اینه که در هیچ حالی کسی حق نداره نماز را ترک بکنه. در حال غرق شدن بودی، در حال سوختن بودی، نمازت را باید بخوانی، حق نداری نمازت را ترک بکنی. مریض بودی، زمینگیر بودی، پیس بود، هر کار شد نمازت را بخوان. فتوا میداد بجای اینکه به شخص جنوب بگید تیمم بگید نماز بخوان، میگه که نماز نخوان. تیمم را، حکم تیمم را بلد نیست این شخص. شما به من بگید که کدام اینها مقدمه؟ ما لکم کیف تحکمون. خب این مقام علمی امیرالمومنین. الفاظ